ابو نصر ابن احمد سامانی برادر امیر بزرگ اسماعیل ابن احمد سامانی سال 875 از طرف خلیفه بغداد المعتمد نصر ابن احمد را حاکم سمرقند تعیین کرد و جانشین او در بخارا برادرش اسماعیل شد. سال 885 نصر تمام سپاهش را جمع کرده و دولت همان وقته اویغورها جنگ مقدس را شروع کرد. بعد 6 سال جنگ پادشاه اویغورها شکست خورده اسلام را قبول کرد و نامش را از ستوک به عبدالکریم عوض کرد. ابو نصر سامانی در جنگ ختان سال 892 کشته می شود. او یک جایه با پادشاه اویغورها عبدالکریم در دهه مشهد حاضره ولایت افغانی سینزیان جمهوری خیتای دفن کرده شده است. با شرافتی ابو نصر خلق اویغور به قبول کردن اسلام شروع کرد. با فرمان ابو نصر در دولت اویغورها مسجد و مدرسه ها می ساختند. آرامگاه او یکی از جاهای زیارتی برای مردم اویغور تبدیل داده شده است.